افتادی از بحری خوشی، زندگانی رفتی به مرشدی، بشی طبیب افتادی. ای دادر جون آبی غریبی شورای بزرگی غمی، زنده جدایی زورای نبود در نوا، ساز دلی ما به تو بازای کی دو تارون تاری مانو جورای. آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای. آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای. فصل خزان رس اومد از بحر چین، موسمی غم تز اومد گفتم زی غریبی، شعر تسکین خوانم آهنگ و نوای من، غمن کس اومد برادری جان، شهری به شهر آواره در راه تومان، با جگری سرپاره چشمم بر قطاره، از تو بر تیاره شاید دی یکم کست از تو پیغام آرم. آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای. آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای. آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای. آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای. آخرای سال است، امسالم گذشت. خیلی ها تاختند، خیلی ها باختند، خیلی ها سوختند، خیلی ها ساختند، خیلی ها نفس کشیدند و خیلی ها از نفس افتادند. خیلی ها آمدند و خیلی ها رفتند. کسایی که آمدند شاید همیشه نمانند، ولی کسایی که رفتند بر همیشه رفتند. زندگی بسیار سخت است، اما گاهی به سختیش میارزد. مهم نیست که دنیا بسیار نامرد است، مهم است که ما مرد باشیم و قدر همدیگه خدا بفهمیم. اجازه ندیم دور بمانیم. شاه پرک به خرس گفت دوست دارم. خرس گفت حالا میخوایم بخوابم، باشه وقتی که بیدار شدیم حرف میزنیم. خرس به خواب زمستانی رفت و هیچ وقت نفهمید که عمر شاه برک فقط 3 روز است. همدیگه خدا دوست داشته باشه، شاید فردایی وجود نداشته باشه. آدمای زنده به گل و محبت نیاز دارن و مرده ها به فاتحه، ولی ما گاهی برعکس عمل میکنیم. به مرده ها سر میزنیم و گل میبریم، ولی راحت فاتحه زنده ها را میخوانیم. گاهی فرصت با هم بودن کمتر از عمر شکوفه هاست. بیاین ساده ترین چیزها را از هم دریغ نکنیم. محبت. سال خوبی داشته باشین عزیزانم.